بسم الله الرحمن الرحیم. قبرستان بقیع در مدینة النبی، اولین شخصی که از انصار اونجا دفن میشه اسعد ابن زراره هست و اولین شخصی که از مهاجرین اونجا دفن میشه عثمان ابن مزعون هست که پیامبر به شدت به ایشون علاقه داره و البته این خیلی مهمه که خود شخص پیامبر سنگ قبر ایشون رو تعبیه کردن و کار گذاشتن و شاخصش کردن و سفارش میکردن بخواد برای زیارت عثمان ابن مزعون به قبرستان بقیع برید. ابراهیم فرزند پیامبر وقتی از دنیا رفت پیامبر دستور دادن که ابراهیم رو کنار قبر عثمان دفنش کنید و سنگ قبر برش تعبیه کردن. اینها همه شاخص شدنه در قبرستان بقیع. بعدن عباس ابن عبدالمطلب یا خانم فاطمه بنت اسد وقتی از دنیا رفتن در خانه عقیل در قبرستان بقیع دفن کردن که این خانه داره دیوار داره سقفه، در محوطه واز بدون دیوار و سقف دفن نکردند، در خانه‌ای دفن کردند که بعداً امام حسن مجتبی، امام زین العابدین، امام باقر و امام جعفر صادق رو هم همونجا دفن کردند و اینها همه در خانه‌ای هست که متعلق به عقیل ابن ابو طالب هست و بعداً کم کم وسعتش دادن و اصلاً مهمتر از این خود شخص پیامبر در خانه خودشون دفن کردن، بدن مطهرشون رو همونجا دفن کردن. اگر این عقیده بود که آقا سنج قبری نباشه، مزاری نباشه، گنبد بارگاهی نباشه، سقفی نباشه، دیواری نباشه، که از همون ابتدا همین کار رو میکردن، پس چرا این اتفاق نمیفته؟ وقتی که حضرت ابراهیم یا هارون و موسی، حضرت موسی یا حضرت اسحاق از دنیا میرن دارای مزار هستن در بیت الله، در الخلیل، اینها شهرهایی هست که متعلق به پیامبران قوم یهود هست، اینا داره این مزار هستن، پس هیچ گونه منافاتی نداره در دین اسلام که نماینده شرک و بت پرستی باشه خدای ناکرده. البته اینجا بحث ما در رابطه بینه که چرا 8 شوال 1344 توسط یک فرقه منحرف زاله به نام وهابیت همه اینا تخریب میشه. یکی از دلایل مهم برای تخریب قبور ائمه بقیع و کلیان قبرستان بقیع رو با خاک یکسان کردن به خاطر اینه که دشمن بسیار از نماد و مصادیقی که مذهب تشیع و دین اسلام را تقویت کنه میترسه. یه مقدار برگردم به عقب، قرن چهارم و تا اواسط قرن پنجم اوج شکوفایی دین اسلام و علمای اسلامیه و مخصوصا مذهب تشیع، شخصیت های مثل ابن سینا، ابو ریحان بیرونی، شخصیتی مثل فارابی، صاحب ابن عباد رحمت الله علیه ظهور کردن. پس از این هست که به واسطه اواسط قرن پنج و اوائل قرن ششم هست که متاسفانه جنگ های صلیبی رخ میده. میخواییم برسیم به این مطلب که چرا با نمات ها مبارزه میکنن. جنگ های صلیبی باشه که جوامع غرب و کلن صلیبیون تسلیس پرستی در مقابل توحید اسلام قرار میگیره و این جنگ هایی که 200 سال طول میکشه در ذات خودش آشنایی غربی که گرفتار کلیسا شده، اینها آشنا میشن با کتب جوامع مسلمین، با علمای دین اسلام، با علمای کشور اسلامی آشنا میشن، کتابا رو ترجمه میکنن و به حقانیت دین اسلام و مخصوصا مذهب تشیع پی میبرن. حالا این مذهب تشیع رو توضیح میدیم که چرا بیشتر باهاش داره درگیر میشن و بیشتر ازش انسان میکشن. بعد اینها به این درجه میرسن که آقا دین اسلامی که از اون ادیانیه که بسیار نماد داره و این نمادها بسیار مقدسن که هر کدوم از اینها نماینده و نمایانگر اون مذهبن، یعنی با دیدن اون نماد یاد مذهب و دین میفتن و این دین و مذهبه که تقویت میشه این وسط. پس یکی از دشمنی های صلیبیون و کلن جوامعی که مسیحی هستن با دین اسلام به خاطر اینه که این نمادها باید از بین بره. پس از حمله صلیبیون به کشور اسلامی، حمله مغول رو داریم که به شدت جوامع اسلامی درش کشتار میشه و در همین اعصار هست که حکومت بغداد با ظرافت خواجه نصیرالدین طوسی و البته فرمان روای هولاکو خان مغول از بین میره. 5 سال پس از این وا، یعنی 661 زمان تولد ابن تیمیه در شهر حرانه، این تا 17 سالگی مذهبش هم حنبلیه داره تحصیل میکنه ولی کم کم اون افکار شاذ و بسیار منحرفش داره شکل میگیره تا جایی که علمای شافعی و حنفی و مالکی جلوش ایستادن و حتی زندانی شد، به قاهره تبعید شد، اونجا هم زندانیش کردن و نهایتا در دمشق در سن 67 سالگی در زندان مرد.
یه شاگردی داره به نام ابن قیم، یه مقدار افکارش ادامه داد، اون هم متروک شد و متروک ای گوشه از دنیا رفت. افکارشون موند در قرن 8 هجری قمری، یعنی این افکار داره دقیقا پس از جنگ صلیبیون که 200 سال طول کشید و حمله مغول ها داره شکل میگیره، ولی متروک شدند و متروک و از دنیا رفتن. چون در زمانی که شهر دمشق و قاهره پر از علما و قضات این سه تا مذهب، که جالبه که اینها در مقابل افکار این ابن تیمیه میستن. ابن بطوطه جهانگرد میگه من وقتی وارد شهر دمشق شدم یه نفر رو منبر داره صحبت میکنه، نشستم پا حرفاش دیدم حرفای خیلی عجیبی میزنه، پرسیدم گفتن ایشون ابن تیمیه حنبلی مذهبه. به یکی از حرفایی که میزنه میگه خداوند به آسمان دنیا میاد همونجوری که من از پله منبر پایین میام و از یکی از پله‌های منبر میاد پایین میشینه، میگه به همیشه خدا به همیشه به آسمان دنیا میاد. میگه افکارش خیلی خنده آور بود، ولی این افکار اینجا میمونه، در مقابلش موضع میگیرن زندانیش میکنن میمیره. 400 سال بعد در نجد، در نجد حجاز، شخصیتی به نام محمد بن عبدالوهاب این افکار رو ترویج میده، این افکار رو اونجا پویایی بهش میده. ولی دوتا مسئله اینجا خیلی مهمه که در زمان ابن تیمیه یه دی در مقابلش ایستادن و ایشون نتونست کاری از پیش ببره و از دنیا رفت تو زندان. بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله والصلاة على رسول الله وعلى آله آل الله واللعن على أعدائهم أعداء الله. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. ذات مقدس باری تعالى در قرآن مجید فرموده است کسی که شعائر الهی رو تعظیم کند، این تعظیم شعائر سبب تقوای دل اوست و کسانی که اقدام به این کار می کنند از تقوای دل بهرمند خواهند بود. شعائر جمع کلمه شعیره هست و شعیره به معنای علامت و نشانه است. در قرآن مجید خدای منان از دو چیز به عنوان شعائر الهی یاد فرموده، اول از حیوان قربانی که در مسیر حج کشته می شود و دوم از صفا و مروه. آقایانی که مشرف شدند در اعمال و مناسک حج شرکت کرده اند، وقتی رو کوه صفا می ایستن بالای سرشون دقیقاً تو اون دایره بزرگ این آیه قرآن ثبته که ان الصفا والمروه من شعائر الله. صفا و مروه از شعائر و علامات خداست. اگر کوه صفا و مروه علامت خدا باشد، قطعاً و یقیناً مسجد الحرام و کعبه مقدس شعائر و علامت خداست. اگر کعبه علامت خدا باشد، پس حرم ائمه علیهم صلوات الله هم میتواند علامت خدا باشد، نشانه ای برای ارتباط و جایگاهی برای ارتباط با ذات مقدس باری تعالی باشد. کما اینکه ما وقتی به زیارات و دعاها در حرمها نگاه میکنیم میبینیم همش بحث توجه به خداست. مثلا در زیارت شریف امین الله آقا زین العابدین سلام الله علیه، قسمت اول و فراز اول رو در بخش فضائل و مناقب امیر المؤمنین بیان فرمودن، اشهد انک جاهدت فی الله حق جهاده. بعد در فراز دوم لحن کلام امام عوض میشه و صحبت از دعاست و نیازها و خواهشهای انسان از خدا که به ما یاد دادن کنار قبور ائمه علیهم صلوات الله ارتباط با خدا داشته باشید، حوائجتون رو از خدا بخواید.
الا ولا بود حرم بقیع و مزجع پاک و شریف امامان بقیع علیهم السلام به عنوان یکی از علامتها و نشانهای حضرت حق که ما در اون مکان شریف میتونیم ارتباط با ذات مقدس پروردگار پیدا کنیم و در حرم بقیع باید حوائج خواسته هامون رو از خدای منان به طلبیم، کما اینکه در زیارت نامه ای که برای حرم بقیع مرحوم علامه مجلسی و دیگران مثل مرحوم علامه بزرگوار و محدث خبیر مرحوم شیخ عباس قمی رضوان الله علیه در کتاب شریف مفاتیح عنوان کردن، علاوه بر این که سلام به ائمه بقیع انسان میده، باید اونجا خواسته ها و نیازهای خودش رو در خونه خدا مطرح کنه و امامان معصوم علیهم السلام رو واسطه قرار بده در خونه خدا و حوائجش رو از خدای منان بطلب. مطلب بعدی که در زیارت حضرات ائمه بقیع هست این که همون جوری که در تمام زیارتگاه ها ثواب و پاداشی برای زائر هست، الا ولا بد در خصوص حرم بقیع هم این خصوصیت هست. هر کس به زیارت ائمه بقیع علیهم السلام مشرف بشه، الا ولا بد ثواب و حظ و بهره وافری خواهد داشت، کما اینکه در خصوص زیارت امام مجتبی سلام الله علیه مخصوصا از پیغمبر اکرم صلوات الله و سلامه علیه و علی اهل بیته آمده که پیغمبر اکرم فرمود کسی که به زیارت حسنم در بقیع مشرف بشه، روز قیامت پای او در صراط نلغزد، چشمی که برای حسنم گریه کند روز قیامت کور وارد محشر نمی شود، دلی که در مصیبت و عزای حسنم بسوزد اون دل در قیامت محزون نخواهد شد. یا همینجور در کتاب کامل و زیارات یا کتاب مزار بهار روایات متعدده در ثواب زیارت امام صادق سلام الله علیه هست که هر کس به زیارت امام باقر سلام الله علیه یا امام صادق علیه السلام مشرف بشه، جزا و پاداش او بهشت خواهد بود و امثال این روایات که در کتب روایی و مجامع روایی ما ثبت شده. امیدواریم خدای منان به ما توفیق زیارت حرم بقیع رو و زیارت قبور اهل البیت علیهم السلام رو عنایت و مرحمت بفرماید. سلام به آقای کریم، به آقای سجاد نشین، به قریب مدینه. سلام به چهار امامی که مظلومیتشان را میتوان از پشت پنجره های قبرستان به تماشا نشست. سلام به مادر آب و آینه، به شهدای صدر اسلام. به دست بر سینه به احترامتان در گوشه ای از این ویرانه می ایستم و چون شمع مرسی قربتتان را واگویه می کنم و اگر بگذارند سر بر خاکی می گذارم که خجالت زده تنتان را به آغوش کشیده و اگر بگذارند در سینه ام محفل روزه می گیرم و به پای مظلومیتتان تمام قصه های درونم را گریه می کنم. زمانی که محمد ابن عبدالوهاب داره کار خودش رو شروع میکنه، چهار تا عامل داره به فریادش میرسه. یکی این که اون محیطی که ایشون داره این کار انجام میده، افکارش رو ترویج میده، این محیط به شدت بی سوادن،
به دور از معارف اصلی دین اسلام هستند. منطقه بادیه نشینیه و فقر و تنگدستی هم خیلی اونجا بیداد میکنه. از این موقعیت داره استفاده میکنه که این افکار این مردم اون منطقه آماده پذیرش هر گونه سخنی هستن. این یکی دستیابی به ثروته. چرا؟ چون وقتی که افکارشو داره نشر میده میگه هر کسی غیر از ما تفکر دیگه‌ای داشته باشه اون محدود و دمه و کافره و بعد خونش ریخته بشه و وقتی که خونش رو ریختین اموالش رو شما میتونید غارت کنین. برای افراد و برای مردمی که تو منطقه دارن زندگی میکنن و در فشار شدید اقتصادی هستن این عاملی میشه برای اینکه این افکار رو قبول کنن، این شخصیت رو قبول کنن، چون هر جایی دست به کشتار بزنن اموال اون مردم رو میتونن غارت کنن. این میخواد بشه دین اسلام. عاملی دیگه به فریاد این شخص میرسه و میتونه افکارش رو ترویج بده حمایت سیاسی نظامیه، پیمانی که محمد ابن عبدالوهاب با محمد ابن سعود میبنده و حمایتش میکنن، اطرافش رو میگیرن، در اختیارش نفرات رو میزنن و آخرین مطلبی که همچنان ادامه داره اون متوسل شدن به قهر و خشونت و زور و شمشیر و سر بریدن و انسان کشتنه. اینها وقت که وارد شهر طائف شدن بچه شیرخواره رو سینه مادر رو سر بریدن، به بازار رفتن و در عده‌ای از مناطق داشتن نماز می‌خوندن، در حین نماز خوندن سر بریدن و کشتن. یعنی این عاملی می‌خواد بشه برای اینکه خودشون رو توجیه کنن، چون افکارشون افکار ساختگی فرقه هست، یه فرقه‌ای که ساخته شده، ساخته و پردازشه 400 ساله غربه. یعنی غرب اومده فکر کرده، کتب رو ترجمه کرده، رسته به این مطلب که آقا در دل اهل مخالف گروهی کجندیش و تندرو و افراطی هستن که اگر حمایت بشن میتونن به خود دین اسلام ضربه بزنن. همون کاری که خوارج انجام دادن، خوارج هم همین کار رو میکردن. یک سری انسان های کجندیشی بودن که از مفاهیم قرآن چیزی دیگه ای برداشت میکردن و انسان های بیگناه رو سر میبریدن. ابن خبار رو سر بریدن، همسرش رو کشتن، بعد همسرش باردار بود، بچهش رو بیرون آوردن از شکم مادرش، نیزه در شکمش کردن، سر دست گرفتن، دورش کف میزدن، هل هله میکردن. حالا چرا گفتم چرا با مذهب بسیار مخالفن؟ یکی از دلایل مهمش اینه که مذهب تشیع 12 امامی دین و مذهبش از رسول الله و وجود مقدس هزارات معصومین میگیره. تو اون 400 سالی که اینا تحقیق کردن تا عبدالوهابی میخواد جلوه پیدا کنه براشون، اینا به این نتیجه رسیدن که مذهب تشیع 12 امامی داره حرف درست رو میزنه. چرا؟ نهج البلاغه رو ترجمه کردن، به کتب شیعه پی بردن، علمای شیعه رو مورد وارسی انجام دادن، کتاباشون رو خوندن و دیدن اینا راست میگن و اینها در مذهبشون نمادگرایی خیلی مقدسه. اگر امام حسینی شهید شده گنبد و بارگاه برش درست میکنن، زریح برش درست میکنن و همین نگاه به این گنبد و بارگاه و زریح باعث تقویت مذهب میشه. لذا یکی از چیزهایی که به محمد ابن عبدالوهاب یاد میدن، چه میگم یاد میدن، میتونید خاطرات مستر همفره انگلیسی ها بخونید که چه بلایی سر دین اسلام میاره و یکی از عوامی که محمد ابن عبدالوهاب داره تقویت میشه به واسطه این عامل انگلیسیه. بهش یاد میدن که یکی از چیزهایی که شما بعد در مقابلش خیلی محکم بیستی همین نمادها هست، همین مصادیقی که باعث تقویت مذهب میشه و میبینید که چرا وارد قبرستان بقی میشن و قبرستان بقی رو خراب میکنن. قبرستان بقی که بسیار از صحابه جلیل و قدر پیامبر اونجا دفن هستن، مادره حضرت قمر بنی هاشم ام البنین اونجا، گنبد بارگاه، چهار امام شیعیان اونجا گنبد و بارگاه دارن، شخصیت های خیلی شاخص اونجا هستن. عثمان ابن مظعون رو خود پیغمبر براش سنج قبر گذاشتن، شاخصش کردن، ولی همه اینها رو از بین برن. چرا؟ چون بعد این نماد از بین بره. وقتی که نماد از بین رفت کم کم اصل قضیه هم زیر سوال میره و میتونن اصلا از دین اسلام دیگه هیچی نگذارن. برای اینه که عبدالوهاب، محمد ابن عبدالوهابی که در یک منطقه بادیه نشین داره به دنیا میاد، میتونه اینطور قدرت بگیره، میتونه اینطور حمایت بشه و این همون تاریخ تحلیلیه، این همون ریشه یابیه وقایع تاریخیه که چرا وهابیت وارد قبرستان بقی شد در 8 شوال 1344، یعنی سعود 90 سال پیش، و قبر عمه رو خراب میکنه. چرا این کار انجام میده؟ ما الان به خودشون برمیگردیم، از علمای وهابیت مگر لباس مشخصی نمیپوشند؟ مگر مشخص نیست این عالم وهابیه؟ چرا این کار رو میکنن؟
مگر شما با شاه خرسا مخالف نیستین؟ مگر شما با سنج قبر مخالف نیستین؟ مگر با نماد مخالفین؟ چرا خودتون رو نماد میکنین؟ چرا لباسی میپوشی که مشخص بشه تو یه عالم وهابی هستی؟ تو نباید اصلا لباس بپوشی. و این افکار مسخره جواب داره که چرا اینها با این مصادیق مبارزه میکنن، مخصوصا با مصادیق مذهب تشیع دوازده امامی، مخصوصا با مصادیق تشیع دوازده امامی، که اگر با خودشون اینجور فکر میکنن که اگر ما بتونیم این مصادیق رو، این نمادها رو از بین ببریم، اصل قضیه هم زیر سوال میره و دیگه چیزی ازش نمیمونه. ولی اینها خیلی نفهمند، خیلی کوردلن که این دین به مثابه اون نور مطلقیه که با فوت کردن خاموش نمیشه. این دین و مذهب صاحبی داره، حضرت بقیت اللهی داره، که انشاءالله تشریف فرمایی میکنن و از خبیثایی چون این فرقه ظاله وهابیت چیز باقی نمیزنن. مطلب زیاده در رابطه با این که چرا اینها دست به یک چنین جنایت هایی میزنن. انشاءالله در وقتی که در خدمت شما هستیم. به امید دیدارتون. یا علی مدد، خدا نگهدار. شما آثار پیغمبر رو خراب میکنید، آثار مکتب اسلام رو محو میکنید به بهانه این که هیچ چیز نباید باشد، فقط خدا و هر چه باشد شرک است. اگه مردید وهابی ها و آل سعود، اگه مردید، اون چه از فهد و آل سعود از شمشیرهاش، از تفنگهاش، از هفتیرهاش، از لباسهاش، از کفشهاش، از دشداشهاش، از پالانش، هر چه دارید، اگه مردید برید نشون بدید به دنیا، ببینید تمام اینا رو جمع کردید چه خبر است. این شمشیر یکی از آل سعود است. اون وقت اومدید براش یک جایی رو درست کردید که این آثار از بین نرود. آثاری که، وسائلی که از آل سعود باقی مونده است را رفتید چقدر براش هزینه کردید که مثل موزه نگه دارید. اون وقت وقتی به بقی میرسد شرکت، به گنبد و بارگاه میرسد شرکت، میان گنبد سامر را خراب میکنید. شما نامردا اگر با بچه های زهرا مشکلی نداشتید و اگر موحد بودید و اگر مسلمان بودید، چرا قبر ابو حنیفه بزرگتون را که در بغداد گلدسته دارد، گنبد دارد، حرم دارد، قبر دارد، زریح دارد، چرا از ابو حنیفه که تبعیت ازش میکنید گنبد ابو حنیفه را خراب نکردید؟ گنبد مایه شرک است؟ گنبد نشانه کفر است؟ ها، گنبد بالای سر قبر امام عسکری و امام هادی کفر است، اما بالای سر قبر ابو حنیفه این توحید است. ای بر هر چه وهابی لعنت، ای بر هر چه دشمن علی است لعنت، ای بر هر چه قاتل و جانی است لعنت، و به روی و نام و کلام و ابهت و عظمت علی صلوات. امشب دو پیام داریم. یک، ببینید این عبارتی که بالا نوشتن رو چی نوشتن؟ سال روزه هشتم شوال، روز جهانی بقی، روز جهانی است نه ایرانی، جهانی است نه شیعی، جهانی است، جهان اسلام باید بداند. چطور شما دم از توحید میزنید، خدا پرستی رو قبول دارید؟ آها، خدا فرموده اگر لا اله الا، اگر دشمن شما
در مقابل شما ایستاد، شما به هر جنایتی که میتونید، بله خدا گفته، کجا گفته؟ شما 80 و چند سال پیش حمله کردید به کربلا، 20,000 کربلایی و زائر و مجاور کربلایی رو سر بریدید، حمله کردید به کاظمین، کاظمینی ها رو کشتید، قبر مطهر امام جواد و امام کاظم رو خراب کردید، طلا و جواهرات ظریح رو دزدیدید، به غارت بردید. شما مسلمانید، فقط چندین بار حمله کردید به حرم امام حسین، به خیش کشیدید. من چی بگم؟ تو یکی از حمله هاشون به کربلا ذریح رو کندن، طلاها رو بردن، مردم رو کشتن، روی قبر امام حسین و شهدای کربلا رقصیدن. بسم الله الرحمن الرحیم. 8 شوال المکرم سال روز تخریب پناهگاه مسلمانان جهان و آرامگاه خاندان اهل بیت عصمت و طهارت علیهم السلام و وارثان رسالت نبوی جنت البقیع است. نزدیک به 1 قرن است که قلب تمام مسلمانان و ارادتمندان به ساحت آل الله از آن جنایت هولناک آزرده است. 90 سال است از وقوع آن واقعه شوم می گذرد، ولی تاریخ گواهی می دهد که پیروان اهل سقیفه انسانیت را زیر پای گذاشتند و معنویت را به انزوا کشانیدند. این حادثه ننگین و این تقابل آشکار با اسلام و قرآن و اهل بیت علیهم السلام در تاریخ به عنوان سند رسوایی پیروان فرقه‌ای زاله و عاری از خرد ثبت شده است و مظلومیت قرآن و عترت را پیشا پیش در اذهان باقی نگه داشته است. تئوری این جنایت عظیم در قبل از شهادت جانگداز رسول خدا صلی الله علیه و آله به دست دومین قاصب حق امیرالمؤمنین علی علیه السلام نگاشته شده است که پیامبر خدا صلی الله علیه و آله را به هذیان‌گویی متهم کرد و کینه دیرینه خود را نسبت به رسول خوبی ها به معرض ظهور نهاد. با ویرانسازی جنت البقیع آسمان گریست و عرش به لرزه افتاد. کجندیشان نه تنها بقیع بلکه سرزمین های مقدس دیگری را که عزیزان و نزدیکان پیامبر همچون ام المؤمنین حضرت خدیجه کبری سلام الله علیها، حضرت ابو طالب و حضرت حمزه و شهدای جنگ احد علیهم السلام در خود داشته را به ویرانی کشیدند. 8 شوال که به واسطه مراجع و بزرگان دین به ویژه بزرگ مرجع عالی قدر جهان تشیع حضرت آیت الله العظما سید صادق حسینی شیرازی مدظ الله العالی به روز جهانی بقیع نامگذاری شده، لکه سیاهی است که تا ابد به نام پیروان سقیفه در تاریخ ثبت خواهد شد. از آن جهت که 90 سال از جنایت هولناک 8 شوال می‌گذرد، ولی تا کنون اقدامی برای محاکمه کوردلان و مسببان این واقعه صورت نگرفته و بهشت بقیع در حسرت احیا و بازسازی دوباره اش لحظه شماری می کند. شبکه جهانی امام حسین علیه السلام از عموم علما، متفکران، محققین و فرهیختگان آزادی خواه جهان اسلام دعوت به اقدام و انتشار موارد زیر می نماید. 1. اقدام به برپایی مجالس و جلسات بزرگداشت روز جهانی بقیع. 2. برگزاری سمینارها و همایش‌های جهانی با موضوع تخریب بقیع و روشنگری افکار زالگ فرقه وهابیت. 3. معرفی قربت امامان بقیع به زبان‌های مختلف دنیا به وسیله چاپ و نشر کتاب، مجله و روزنامه با عنوان بقیع. 4. ساخت مستند و فیلم‌های سینمایی با موضوع بقیع. 5.
اطلاع رسانی جایگاه والای امامان بقی و بیان خیانت‌های پیروان سقیفه با استفاده از ابزارهای ارتباط جمعی از قبیل ماهواره، سایت، وبلاگ و دیگر رسانه‌های جمعی و اجتماعی. در خاتمه، شبکه جهانی امام حسین علیه السلام به عنوان رسانه مستقل و مردمی شیعیان جهان از سران کشورهای اسلامی و سازمانهای مدافع حقوق بشر می‌خواهد بعد از سالها سکوت معنادار در مقابل این همه حد که حرمت و نسل‌کشی شیعیان جهان زبان به اعتراض گشوده و در دفاع از همه ظلم‌هایی که بر میلیون‌ها شیعه در 14 قرن گذشته وارد شده است گامی مؤثر بردارند. به امید ظهور دادرس و منجی عالم بشریت حضرت مهدی موعود عجل الله تعالی فرجه الشریف. چقدر آشناست این مزار بی زائر، حکایتش تندیس اشک است در قیامت کبرای حضور مادر میان کوچه. از آنجا که مادر تنها بود اینجا هم تنهاست، از آنجا که چشم های احول نمی دیدند در میان حجم ناباورانه اندوه کوثر را، امروز هم نمی بینند که یک بار دیگر کوچه را پای ریزی نمایند. این مزار همان است که کوچه را در روایت باران اشک ریخت، آنجا که غبار تصویر کوچه را تداعی می کند باید گریست به یاد او که شبها غریبانه درد پهلو را در میان چادر خاکی می گریست. از پلاهای گلستان بقی میای بالا، خب شنیدی بارها که بقی قبر چهارتا امام معصوم ما تخریب کردن، خاکیه، اما تا اون لحظه که چشمت نیفته شاید باورت نمیشه که اون حس قربت رو دقیقا حس نمی کنی. وقتی که میای پشت پنجره ها، خب اون جمعیتی که ایستادن از دور میبینی، آروم آروم وقتی که نزدیک میشی میبینی که همه جا خاکه و فقط یه چند تا کبوتری هستن که حالا ظاهرن و شاید تو دل آدم خودش آرزو میکنه که کاش منم مثل این کبوترها بودم اون نزدیکتر اینجا کناره این مزارا. اما خب هر کسی برای خودش یه درد و دلی داره. شاید بعضیا تو دلشون با کریم اهل بیت صحبت میکنن، بعضیا از مصائب شام میگن، با آقا زین العابدین حرف میزنن، بعضیا با امام صادق و آقا امام محمد باقر حرف میزنن. هر گوشه ای از بقیه که میری یه حال هوایی داره. یه گوشه ای دیگه یه قبری هست که وقتی نزدیک میشی هر کسی تو دل خودش تو اون بغضی که داره و اونجا نمیتونه فریاد بزنه، داره روز حضرت اول فرض میخونه که نار امول بنین، درد و دلاشا با امول بنین میگه. اما همه اون قربت ها، همه این فریاد هایی که باید تو دلت خاموش بمونه و هیچ حرفی نزنی، فقط همش یه آرزو میشه که ای کاش آقامون امام زمان بیاد، ای کاش برسه اون روزی که انشاءالله آقا بیاد و ما کنار اربابمون بتونیم بقی رو بسازیم و انشاءالله میسازیم. اما لحظه آخر تو بقی وقتی همه این غربت ها رو میبینی شاید فقط دل تنگ بشی برای اون قبری که مخفی از همه دیده هاست و فقط امام زمانه که شاید هر شب سرش نرون مزار خاکی میذارن با مادرشون حرف میزنن و شاید حرف دل هر زائر اون لحظه آخر این باشه که یا فاطمه من عقده دل وا نکردم، گشتم ولی قبر تو را پیدا نکردم، در انتظارم مهدی بیاید تا تربتت را پیدا نمایم. یا فاطمه من عقده دل وا نکردم، گشتم ولی قبر تو را پیدا نکردم، در انتظارم
تربتت را پیدا شبکه جهانی امام حسین علیه السلام، حسینیه‌ای فراتر از کهکشان.